امشب در 24 ترامپ میگه ایران قادر به سر و سامان دادن اوضاعش نیست و بهتر هرچه زودتر سر عقل بیاد. رئیس جمهوری آمریکا با تاکید بر ادامه فشار بر جمهوری اسلامی میگه محاصره دریایی از بمباران موثرتره. President Trump, unlike other presidents, has had the courage to ensure Iran never gets a nuclear weapon. مشاجره وزیر جنگ آمریکا و اعضای دموکرات کنگره درباره ضرورت جنگ با ایران. پنتاگون میگه این عملیات نظامی تاکنون 25 میلیارد دلار هزینه داشته. و بازگشت مهدی تاج و همراهانش به ایران بعد از ممانعت پلیس کانادا از ورود به این کشور. فدراسیون فوتبال ایران میگه اونها به دلیل رفتار ناشایست میزبان برگردانده شدن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همین اول برنامه اجازه بدید مستقیم بریم به کاخ سفید. دونالد ترامپ داره با رسانه‌ها صحبت میکنه. نیروی دریایی، یک نیروی نظامی عالی داریم ما و الان اونا باید علنا و رسما بگن که تسلیم شدن، باید بگن که تسلیم میشیم و اقتصادشون واقعا دچار مشکل است، اقتصادشون مرده. آیا فکر میکنید که خشم اقتصادی و حصر دریایی ایران رو به اون جایی که خواهد رسوند؟ خب داریم باشون صحبت میکنیم، ولی خب دیگه ما یک پرواز 18 ساعته رو نمیخوایم سوار شیم بریم جای تیکه کاغذ ببینیم. الان داریم تلفنی باشون صحبت میکنیم و خیلی بهتره. یا اونا تماس میگیرن یا آدمای من تماس میگیرن، جواب رو خیلی زودتر میبینیم. از من شخصا رو در رو ترجیح میدم، بهتره، ولی خب بخواد 18 ساعت هر بار پرواز کنید به خاطر یه ملاقات و شما میدونید که از اون ملاقات چی در میاد، میدونید که میخوان یه تیکه کاغذ به شما بدن، واقعا مسخره است. قبل از اینکه شما برید کاغذ رو نوشتن و خب خیلی جلو اومدن، ولی سوال اینجاست که آیا به اونجایی که میخوایم برسیم خواهند رسید یا نه، و به هیچ توافقی نخواهیم رسید مگر اینکه بپذیرن که سلاح هسته‌ای نخواهند داشت. ببخشید دوباره سوالتون تکرار کنید. آیا مقر ناسا رو از واشنگتن دی سی منتقل می‌کنید به ایالت‌های مثل تگزاس یا اوهایو؟ ببینید بهترین کسی که میتونه به این سوال جواب بده همین آقاست. آیا شما حاضرید که این مقر زیباتون رو ترک کنید؟ پاسخ اینجاست که ما 10 مرکز عالی داریم در گوش و کنار جهان که کمک میکنن به ماموریت‌های ناسا، اما در مورد که مقر اصلی ما کجاست، خب خیلی ها به ما علاقه‌مند هستن، بنابراین اینکه ما در واشنگتن دی سی باشیم این امکان رو به ما فراهم میکنه که بتونیم تصمیم‌های بهتری بگیریم. دی سی فکر کنم جای مناسبی باشه برای مقر مرکزی ناسا احتمالاً. و مهم اینه که واشنگتن دی سی الان یکی از امن‌ترین شهرهای کشوره. وقتی که من از راه رسیدم کمی بیش از 1 سال پیش شهر بسیار ناامنی بود و حالا شاید مهمتر از همیشه ما الان جذابترین کشور دنیا داریم و شما هم کمک میکنید که کشور ما جذاب بشه. 1 سال و نیم پیش من خیلی وقت تکرار کردم، پادشاه سعودی و دیگران هم به من گفت، پادشاه سعودی آقای رئیس جمهور 1 سال و نیم پیش فکر کردیم کشور شما مرده، فکر کردیم ایالات متحده کشور مرده است و حالا شما جذابترین کشور دنیا هستید. و حقیقت داره، باورتون بشه یا نه، هر کسی که در جهان داشت اون عملیات فوق‌العاده ناسا رو تماشا می‌کرد، این مأموریت فضانوردان باور نکردنی که پشت من ایستادن، این شجاعت از کجا میارن نمیدونم، ولی شما بخش مهمی هستید. ما جذابترین کشور دنیا هستیم. متشکرم از همه شما.
خب بخشی از صحبت‌های رئیس جمهوری آمریکا با مطبوعات رو میشنیدید. در همین نشستی که آقای ترامپ داشت گفت جمهوری اسلامی از نظر نظامی شکست خورده، چرا که به گفته او چیزی برای حکومت ایران باقی نمونده. آقای ترامپ گفت اگر ایران چند تا موشک هم در طول آتش‌بس جابجا کرده باشه، به گفته او ایالات متحده میتونه اونها رو در ظرف 15 دقیقه نابود کنه. در همین حال با ادامه محاصره دریایی ایران او گفته جمهوری اسلامی قادر به مدیریت اوضاع و سر و سامان دادن به شرایط نیست و نمیدونه چطور توافقی غیر هسته‌ای امضا کنه. دونالد ترامپ در این پیام که در تروت سوشالش منتشر کرده با انتشار تصویری مسلح از خودش نوشته بهتره ایران هر چه زودتر عاقل بشه. همزمان دفتر نخست وزیر پاکستان هم گفته شهباز شریف در نشست هیئت دولت این کشور گفته تلاش‌های اسلام آباد برای برقراری آتش‌بس و صلح در خاورمیانه همچنان ادامه داره. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، از حرفای آقای ترامپ چه در روزهای اخیر چه در این نشست مطبوعاتیش روشنه که اون طرح 3 مرحله جمهوری اسلامی به نظر زیاد برای او جلب توجه نمیکنه. موضوع هسته‌ای، موضوع برنامه هسته ایران به نظر همچنان نقطه اختلاف اصلی بین واشنگتن و تهرانه. همینطور اصلا اساسا جنگ هم به خاطر همین مسائل هسته‌ای فرداد آغاز شد. آقای ترامپ از همون روز یکشنبه که اخبار مربوط به پیشنهادات جمهوری اسلامی آمد به نظر میرسه که نظر منفی خودش رو داده باشه. روز دوشنبه هم که جلسه شورای امنیت ملی بود، در اون جلسه مخالفت خودش رو با پیشنهادات اعلام کرده. روز دوشنبه خبر آمد که از سمت جمهوری اسلامی رفتن که پیشنهادات تازه بیارن و بعد منابع آگاه این رو امروز وال استریت ژورنال داره گزارش میده. منابع آگاه گفتند که برای پیدا کردن و پیغام و پسخوان بردن آوردن مجتبی خامنه‌ای جمهوری اسلامی گفته من یه چند روزی زمان لازم دارم و منتظر اون هستن. انتظار دارند که جمهوری اسلامی بخواد پیام‌هایی رو به پاکستان بده. خودت هم اشاره کردی طرف پاکستانی همچنان در تلاشه که بتونه مذاکراتی رو پیش ببره، میانجیگری‌ها رو ادامه بده. ولی آقای ترامپ همین الان که میزبان فضانوردان نیست که با آرتیمیس 2 به ماه سفر کرده بودند، یک جمله خیلی روشن گفت. همین الان گفت که توافقی تا الان نداشتیم، توافقی در کار نبوده و تا زمانی که بحث هسته‌ای پیش نره و اینها قول بدن که به دنبال سلاح هسته‌ای نیستن، توافقی نخواهد بود. این هیچ تفاوتی نداره با آنچه که آقای ترامپ در تمامی این ماه‌ها از زمانی که دور دوم ریاست جمهوریش آغاز شده یا دور اول از 2018 که از برجام آمد بیرون تفاوتی نداره. آقای ترامپ غنیسازی حتی 0.1% رو مبنی بر این میدونه که شما میتونید به سمت سلاح هسته‌ای برید. وقتی میگه سلاح هسته‌ای نداشته باشید یعنی غنیسازی نباید انجام بدید و این یک خواسته بسیار روشنه که آقای ترامپ ازش پایین نخواهد آمد. ولی الان جایی که ایستادیم نه جنگ هست، نه بحثی از مذاکرات هست، نه چشمانداز ما چشماندازی است که به سمت یک توافق بخواد یا حتی تفاهم بخواد پیش بره. این یک وضعیتیه که ما در روزهای گذشته به عنوان فروزن کانفلیکت داشت در رسانه‌ها راجعش صحبت می‌شد، یک تنش سرد، یک چیزی شبیه جنگ سرد. حالا امروز اکسیوس داره گزارش میده که سنتکام آمده یک مجموعه حملات بسیار سنگین و سریع، یعنی هم برق‌آسا باشن سریع تمام بشن، همین که بسیار سنگین باشه، اونها رو آماده کرده که اگر این وضعیت بخواد ادامه پیدا بکنه و یک تحولی رخ نده، آقای ترامپ بره به اون به سمت حملات برق‌آسای کوتاه مدت و از قضا زیرساخت‌های انرژی هم بر اساس چیزی که اکسیوس میگه هست در برنامه آقای ترامپ. از اون طریق بتونه جمهوری اسلامی رو بیاره پای میز مذاکره که بحث هسته‌ای رو بتونه حل و فصل بکنه و در کنار اینها محاصره رو ادامه خواهد داد. محاصره چیزی است که در جلسه شورای امنیت ملی آمریکا در اون جلسه هم راجبش تفاهم داشتند. الان هم شنیدیم آقای ترامپ در این صحبت‌ها محاصره رو آقای ترامپ به عنوان یک دست بالا گرفته در مذاکرات. این رو سنگین‌تر خواهند کرد و از سمت جمهوری اسلامی هم میدونیم که به هر حال عصبانی هستن، میگن حمله نظامی میکنیم به نیروهای دریایی ایالات متحده اگر این وضعیت بخواد ادامه پیدا بکنه. تلاش‌هایی دارن میکنند که انبار بکنن، نفتی که دارن پمپاژ میکنن رو بیان در انبار ضایعات در عسلویه، در اهواز یا حتی مثلا در خبرها هست که از طریق قطار بفرستن به چین. همه این تلاش‌ها رو داریم
میشنویم، ولی آقای ترامپ از این سمت این محاصره دریایی رو تمام نخواهد کرد. در کنارش اون چیزی که امروز تازه است این خبر، بحث اون حملات برق‌آسای کوتاه مدته که از اون طریق هم فشارها رو بخواد ببره بالا و خودش هم امروز آمد در تروث سوشال عکس خودش رو با سلاح و پشت سرش هم چندین و چند انفجار نوشت دیگه من نایسگای نیستم، دیگه گذشت اون زمان، من دیگه اون آدم مهربونه نیستم و جمهوری اسلامی یک دونه توافق غیر هسته‌ای نمیتونه امضا بکنه، بهتره که سر عقل بیان و به نظر میرسه که ممکنه برای اینکه این بنبست فعلی رو بخواد آقای ترامپ ازش بیاد بیرون به سمت یک مجموعه تحرکات بسیار کوتاه مدت نظامی پیش بره. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. روح الله رحیمپور روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رحیمپور، الان سیگنال هایی که داریم میشنویم به نظر میرسه که برای بازی طولانی تری آقای ترامپ خودش رو آماده کرده و تمرکز بیشتر روی محاصره دریایی تنگه هرمز. چقدر فکر میکنید که یک میتونه جواب بگیره و این چیزی هست که بتونه جمهوری اسلامی رو یا پای میز مذاکره بکشونه یا دچار اختلال های جدی در داخل بکنه؟ درود بر شما فرزاد، همینطور بینندگان محترم. ترامپ تلاش کرد که در این مدت، در روزهای اخیر، از اینکه جمهوری اسلامی تنگه هرمز رو به یک برگ برنده تبدیل بکنه جلوگیری بکنه. من معتقدم با رد درخواست، یعنی با رد پیشنهاد اخیر جمهوری اسلامی، همون طرح 2-3 مرحله‌ای، عملا این اتفاق افتاد. نه تنها تنگه هرمز به برگ برنده تبدیل نشد، بلکه حتی محاصره دریایی به عنوان یک آنتی اکت در برابر اون قرار گرفت و عملا میتونه معادله رو به ضرر جمهوری اسلامی پیش ببره و در واقع حربه جمهوری اسلامی برای استفاده کردن از تنگه هرمز برای فرار از مبحث هسته‌ای رو بی اثر بکنه. این شرایط میتونه دست امریکا رو چه در میدان و چه در دیپلماسی بالاتر ببره، به شرط اینکه هدف گذاری ترامپ این باشه که از محاصره دریایی به زانو در آوردن و تسلیم کردن جمهوری اسلامی در واقع بر بیاد. جمهوری اسلامی طبیعتاً در یک دوراهی قرار میگیره به این ترتیب، یا اینکه مجبور هست تحت همین محاصره دریایی ولو بدون اینکه تنگه هرمز رو باز بکنه بره به مذاکراتی تم بده که درونش هدف گذاری برای برنامه هسته‌ایش انجام شده، یا اینکه برای خلاص کردن خودش از این وضعیت در یک برنامه کوتاه مدت دست به یک اقدام نظامی بزنه و بخواد که در واقع محاصره دریایی رو از طریق یک حمله پیش دستانه یا اقدام نظامی مرتفع کنه، که این میتونه ریسک خیلی بالایی برای جمهوری اسلامی داشته باشه. بستگی به این داره که اون منطقی که در نظام حکمرانی جمهوری اسلامی هست کدوم سود و زیان رو انجام بده. محاصره اقتصادی وضعیت رو به شدت تنگتر خواهد کرد، شرایط رو به الگوهای حکمرانی رو دچار تغییر اساسی میکنه و فشار مضاعفی رو ایجاد میکنه که به اعتقاد بعضی‌ها شاید حتی بیشتر از یک جنگ نظامی کلاسیک هم باشه. این امیدواری ترامپ این هست که این در واقع فرایند منجر به رضایت جمهوری اسلامی بر مبنای یک توافق برای برنامه هسته‌ایش بشه. سفر اخیر عراقچی به روسیه به سن پترزبورگ رو بسیاری ترجمه به این کردن که ایران شاید تمایل داشته باشه که اگر توافقی صورت بگیره اورانیوم غنی شدهش رو به روسیه تحویل بده. الان چند دقیقه پیش که خبرنگاران از آقای ترامپ پرسیدن گفت اگه آقای پوتین میخواد کمک بکنه که در اوکراین آتش بس بشه. چقدر فکر میکنید که اون راه حل هم به نظر منتفی به نظر میاد با توجه به واکنشی که آقای ترامپ داده؟ در چند مرحله اساساً امریکایی‌ها به ویژه شخص دونالد ترامپ با در واقع انتقال اورانیوم غنی شده جمهوری اسلامی به روسیه مخالفت کرده و این رو طبیعتاً به نفع وضعیت کلان روسیه در قبال آمریکا میدونه و این کار رو نخواهد کرد، چون با منافع ملی امریکا در نظام بین‌الملل و در عرصه تقابل با روسیه و چین میتونه مشکل آفرین باشه. قطعا این رو امریکایی ها نخواهند پذیرفت. ضمن اینکه طرف مذاکره جمهوری اسلامی
امریکاست. پس اگر قرار باشه توافقی برای خروج اورانیوم شکل بگیره بایستی رضایت طرفین اتفاق بیفته. اینکه جمهوری اسلامی چنین قصدی داشته باشه اما امریکایی‌ها رضایت نداشته باشن که امکان پذیر نیست. در این حال روسیه سعی میکنه در این وضعیت برگ‌های خودش رو به صورت منطقی استفاده بکنه، همچنان که در وضعیت تحریم جمهوری اسلامی و محاصره دریایی تونسته امتیازاتی رو در قبال درباره معافیت فروش نفت خودش به دست بیاره. نکته‌ای که ترامپ داره مطرح میکنه مبنی بر اوکراین به خاطر اینه که در واقع اون پیام رو مخابره میکنه که اگر این ور به دنبال امتیاز باشی در موضوع ایران، بایستی در موضوع اوکراین آماده دادن امتیاز بشی. این میتونه در واقع مسئله تقابل آمریکا و جمهوری اسلامی رو تا حدودی فرامرزتر بکنه، یعنی یک مسئله بین المللی هم تبدیل بکنه. ممنونم از شما. محمد باقر قالیباف میگه دشمن با محاصره دریایی و اختلاف افکنی به دنبال تضعیف از درون ایران و میخواد با محاصره دریایی و جفسازی رسانه‌ای فشار اقتصادی و اختلاف افکنی داخل کشور رو فعال کنه تا ما رو از درون دچار ضعف یا حتی فروپاشی کنه. ستاد فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام گفته پیش از آغاز محاصره دریایی جمهوری اسلامی روزانه به طور میانگین 5 کشتی در بندر چابهار پهلو میگرفتن یا در لنگرگاه مستقر بودن. به گفته سنتکام در حال حاضر با اعمال محاصره و قطع تجارت ورودی و خروجی ایران بیش از 20 شناور همچنان در چابهار باقی موندند. همزمان پرس تیوی به نقل از یک منبع ارشد امنیتی خبر داده جمهوری اسلامی تهدید کرده در صورت ادامه توقیف کشتی‌های مرتبط با ایران از سوی آمریکا اقدام نظامی بی‌سابقه انجام خواهد داد. در همین حال در حالی که همچنان احتمال از سرگیری جنگ علیه جمهوری اسلامی وجود داره، بعضی نهادها از جمله مؤسسه تحقیقاتی جنگ مدرن وابسته به دانشگاه نظامی آمریکا میگه ایالات متحده با تقویت نیروی زمینیش بیش از پیش امکان انجام حمله زمینی به ایران رو داره و با استفاده از این توان در دور قبلی جنگ طولانی‌ترین شلیک توپخانه‌اش رو انجام داد. در تحلیل مؤسسه آمده ارتش آمریکا برای شناسایی و مقابله سریعتر با حملات هوایی جمهوری اسلامی استفاده زیادی از رادارهای زمینی کرده و حملات به اهداف دریایی هم با کمک توان نیروی زمینی آمریکا انجام شده. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، این ادامه محاصره دریایی ایران به نظر شما مانع جنگ جدیدی خواهد شد یا اون رو سرعت میبخشه؟ لزوما خیر. محاصره دریایی یک مرحله بود که در آخر جنگ اضافه شد به عملیات ارتش ایالات متحده علیه ایران. به نظر من یک اقدام کاملا جنگی هست، یک تکمیل کننده اقدام نزدیک 39 روزه ارتش آمریکا بوده و همچنان هم به نظر میرسه که قراره که ادامه پیدا بکنه. از طرف دیگه و خیلی هم موثر هستش. به نظر من بسیار اقدام هوشمندانه‌ای بوده برای مقابله با به نوعی بلاکید یا محاصره‌ای که حکومت اسلامی در تنگه هرمز اجرا کرده بود و اون موقعیت بین‌المللی تنگه هرمز رو لغو کرد، نقض کرد و سعی کرد که حاکمیت خودش رو بر تنگه هرمز اعلام بکنه. ولی به نظر میشه که نوع واکنشی که حکومت اسلامی قراره به این اقدام نشون بده به دو شکل خواهد بود. به نوعی اختلاف نظر هستش در بین مقامات حکومت اسلامی که از یک طرف این محاصره دریایی رو به نوعی به عنوان ادامه تحریم ها و اون محاصره اقتصادی و جنگ اقتصادی تعبیر بکنن و از اقدام مستقیم نظامی علیهش خودداری بکنن، سعی کنن که خودش اینقدر ادامه پیدا بکنه تا خودشون خسته بشن و از طرف دیگه راههای دیگه‌ای رو برای در بی اثر کردن این محاصره دریایی پیدا بکنن، مثلا استفاده از آبهای ساحلی پاکستان، استفاده از مسیرهای زمینی، استفاده از دریای خزر و آبراهای دریایی با روسیه، قطار، صادرات و واردات از راه خط آهن و همینطور استفاده از ترانزیت جاده‌ای. اینا راههایی هستش که احتمالاً سعی خواهند کرد که برای به عنوان جایگزین مقابله و رویارویی مستقیم نظامی با ایالات متحده در نظر بگیرن تا به نوعی از جنگ مجدد خودداری بکنن. از طرف دیگه افرادی هم هستن، تندروترهایی که در سپاه پاسداران دنبال این هستن که هر چه زودتر ما باید حاکمیت خودمون رو اعمال بکنیم. این محاصره دریایی داره هم آبروی ما رو میبره، هم اون
به اصطلاح تمامیت سرزمین ما رو به خطر میندازه و در نتیجه باید مقابله نظامی مستقیم باش بکنیم و این سعی کنیم که این مسئله رو تغییر بدیم. حتی شده این کار به یک مرحله جدیدی از جنگ منتهی بشه. من فکر میکنم این کشمکش بین دو گروه وجود داره و ظرف روزهای آینده من فکر میکنم که یک طرف موفق خواهد شد که مسیر خودش رو به اجرا بذاره، یا ما شاهد درگیری نظامی خواهیم بود، یعنی اقداماتی نظامی که در تنگه هرمز صورت خواهد گرفت تا سعی بکنه که این محاصره دریایی رو بشکنه و هزینه انسانی، هزینه نظامی برای ایالات متحده داشته باشه و مسلما این کار خیلی سریع میتونه به درگیری نظامی منتهی بشه، یا نه این وضعیت رو سعی کنن ادامه بدن و به نوعی بتونن مثلا اقتصاد مبتنی بر نفت رو به یک جوری بتونن پیش ببرن. ولی خب اینجا مسائلی وجود داره مثل مسئله تولید نفت و ذخیره سازی نفت که همین الان ما میبینیم که چه مشکلاتی باهاش مواجه هستن برای ذخیره سازی مازاد تولیدی. میتونن حالا اقداماتی مثل سعی کنن افزایش سطح واردات رو انجام، مصرف داخلی محصولات بنزینی رو داشته باشن، میتونن سعی کنن که از راه برگشت دادن خطوط سواپ نفتی با روسیه بتونن صادرات نفتی به روسیه داشته باشن. ممکن این راه‌ها رو بتونن در میان مدت و دراز مدت دنبال بکنن، ولی در کوتاه مدت خب این مشکلاتی که وجود داره میتونه در حقیقت یک مهماتی برای اون سلاح سپاه پاسداران باشه که دنبال این باشه که هر چه زودتری محاصره رو بشکنه و وضعیت رو عوض بکنه. من فکر می‌کنم ما در نهایت به زودی وارد یک مرحله جدیدی از درگیری نظامی خواهیم شد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن. ساعتی پیش وزیر جنگ ایالات متحده در نشستی با کمیته نیروهای مسلح مجلس نمایندگان آمریکا گفت واشنگتن همچنان مصمم مانع دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای بشه. پیت هگست در پاسخ به یک سوال درباره زمان احتمالی پایان جنگ ایران گفت ارتش آمریکا هرگز درباره این که تا چه مدت به یک مأموریت متحد میمونه دستش رو برای دشمن رو نمی‌کنه. در این جلسه ناظر مالی پنتاگون هم در پاسخ به سوال یک نماینده گفت تاکنون حدود 25 میلیارد دلار هزینه این عملیات نظامی بوده. صحبت از جنگ شد. موضوع ایران مطمئنم که امروز مطرح خواهد شد که من خیلی استقبال میکنم از اینکه درباره ایران صحبت کنیم. خیلی مشتاقم که درباره موفقیت‌های باور نکردنی ارتشمون با شما صحبت کنم که در ظرف تنها چند هفته حاصل شده. پرزیدنت ترامپ برخلاف دیگر رؤسای جمهور این شجاعت رو داشت که اطمینان حاصل کنه که ایران به سلاح هسته‌ای نرسه. عزم او پولادین هست در این راستا. بهترین نیروی مذاکره کننده جهان رو هم داریم. بزرگترین چالش، بزرگترین دشمنی که الان پیش روی ما هست کلام و کلمات آلوده به شکست و دروغین دموکرات‌ها هستند در کنگره. ببینید به شما یادآوری میکنم دو ماهه که ما در این جنگ هستیم. آیا باید به شما یادآوری کنیم که چقدر در عراق جنگیدیم، در افغانستان، در ویتنام؟ فقط 2 ماه در این جنگ بودیم، یک جنگ برای مقابله با یک تهدید ماهیتی تا ایران به سلاح هسته‌ای نرسه و من افتخار میکنم که بخشی از این عملیات بودم به رهبری پرزیدنت ترامپ. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره به ما پیوسته. مرضیه، شاید همونطور که انتظار میرفت صحبت‌های وزیر جنگ آمریکا در کنگره در موارد زیادی به مشاجره و حتی تشنج کشیده شد. بله، آقای هگست خیلی تلاش کرده بود در طول 2 ماه گذشته فرداد مجبور نشه بیاد اینجا در کنگره و بر روی این صندلی داغ مقابل دموکرات‌ها بشینه، اما در نهایت مجبور شد. 2 دلیل مشخص داشت. یکی زمانبندی این جنگ که در واقع فردا آخرین روز قانونی بودن این جنگ رو به نوعی میشه تعبیر کرد و دوم مسئله بودجه این جنگ. این جلسه در کمیته بودجه کنگره آمریکا برگزار شد، جایی که آقای هگست اینجا بود تا از درخواست 1.5 تریلیون دلاری ترامپ برای وزارت جنگ یا پنتاگون به نوعی دفاع بکنه. همونطور که خودش هم گفت میدونست که موضوع ایران موضوع مهمی هست در این جلسه و همینطور هم شد. بخش زیادی از جلسه رو دموکرات‌ها برای این استفاده کردن که با آقای هگست بتازن. همون ابتدای امرم که هگست وارد اتاق جلسه میشد یک مقدار از آمریکایی‌های مخالف جنگ حاضر بودن اینجا، پرخوش کردن به سمت آقای هگست، فریاد زدن بر سرش به دلیل جنگی که به گفته اونا هم غیر قانونی هست و همین که هزینه بسیار زیادی برای آمریکا در پی داشته. در طول جلسه مشاجره در بخش‌های مختلف هم مسئولیت عملکرد به طور
کلی پنتاگون مطرح بود، هم در خصوص جنگ. مشخصا در مورد جنگ بخشی از صحبت‌هایی که مطرح شد، آقای هگزت وقتی که بهش گفتن چرا به ایران حمله کردید، برنامه هسته‌ای ایران رو بهانه کرد، در واقع دموکرات‌ها استناد کردن به صحبت‌هایی که آقای هگزت گفته در سال 2025، یعنی در حملات قبلی برنامه هسته ایران نابود شده. گفتن یعنی مشخصا فضای پرتنشی بود که به شدت همه داشتن آقای هگزت رو تحت فشار قرار میدادن. اون رو ادعاهایی که نقض کرده بود رو در واقع اونها رو به روش می آوردن، هزینه‌های بالای این جنگ رو تلاش می‌کردن ازش استفاده سیاسی کنن. اما مهمترین نکته خبری که این جنگ داشت، در خصوص این جلسه داشت در مورد جنگ، هزینه این جنگ بود. میدونیم که در طول هفته‌های گذشته کاخ سفید به شدت امتناع میکنه از اینکه بگه چقدر هزینه شده در این جنگ، اما در نهایت اینها مجبور شدن از رقم 25 میلیارد دلار در این جلسه نام ببرن. خیلی از مطبوعات و دموکرات‌ها باز هم اونها رو به دروغگویی متهم میکنن. اینها میگن مشخصا شما گفته بودید در هفته اول این جنگ بالای 10 میلیارد دلار هزینه در پی داشته. چطور بعد از گذشت همه این مدت هزینه تنها 25 میلیارد دلار هست؟ میدونیم که تخمین کنگره آمریکا، تخمین دموکرات‌ها بسیار بالاتر از همه این رقم‌ها هست. مسئله‌ای که در جلسه امروز قرار بود متقاعد بکنه قانونگذاران دموکرات آمریکا رو که این بودجه رو تصویب بکنن، اگرچه به نظر نمیرسه که تا به اینجای امر مشخصا در این مورد گشایش حاصل شده باشه، اما در روزهای آینده احتمالاً مشخص‌تر خواهد شد. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، خبرنگارمون از کنگره آمریکا. شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا، با مساق سمیع، حرفای زیادی زده میشه در مورد این پایان 60 روز مهلت قانونی رئیس جمهوری آمریکا برای ادامه جنگ با ایران، ولی در تاریخ معاصر دیدیم که رؤسای جمهور به شیوه‌های قانونی مختلف سعی کردن این مدت رو ازش عبور بکنن، زمان بیشتری بخرن، یا با درخواست تمدید زمان یا با بهانه‌های قانونی دیگر. فکر می‌کنید که آقای ترامپ اگر بخواد دوباره جنگ رو با ایران از سر بگیره، مشکلی جدی خواهد داشت با کنگره یا نه؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی و مردم دلیر ایران، من بعید میدونم که ایشون مشکلی داشته باشه، به چند دلیل واضح. همونجوری که شما هم فرمودید، رؤسای جمهور پیشین امریکا هم از اون بازه زمانی 2 ماهه‌ای که اون قانون ورود به جنگ یا War Powers Act دستور میده یا مجاب میکنه، به راحتی عبور کردن، به خاطر اینه که مسائل مختلفی به ویژه نیازمندی های امنیت ملی رو مد نظر قرار دادن، یا حتی یک نامه به مجلس نوشتن و گفتن ما حداقل 30 روز دیگر فرصت احتیاج داریم. حتی همین الان هم آقای ترامپ با همین موضوع بازه زمانی آتش بسی که معرفی کرده، در حقیقت اون حد نصاب یا ددلاین 60 روزه رو به تعویق انداخته. ضمناً ما یک مجوز دیگری هم در امریکا داریم به نام مجوز بکارگیری نیروهای نظامی که از سال 2001 به وجود آمده، ولی اون رؤسای جمهور رو مجبور میکنه که در زمینه یک تخاصم خاص و یک برنامه ریزی مشخص صحبت بکنن. اما من بر این باورم، با در نظر گرفتن این که الان مجلسین امریکا در دست جمهوری خواهان هست و آقای ترامپ هم کنترل لازم و کافی رو روی حزب جمهوری خواه داره، براش مشکلی ایجاد نخواهد شد، به ویژه این که تمامی این نیازمندی های مجوز مجلسین نیاز به 2/3 آرا نداره و فقط یک رأی اکثریت ساده رو نیاز داره و اون رو هم جمهوری خواهان به راحتی میتونن به دست بیارن. ولی 25 میلیارد دلار هزینه مالی به اضافه بسیاری هزینه‌های سیاسی دیگری که آقای ترامپ تا اینجا برای این جنگ داده، چقدر به نظر شما قابل تحمل هست برای دولت او؟ به خصوص که داریم به انتخابات میان دوره‌ای نزدیک میشیم، همین الان هم فشارها بر او زیاد هست. چقدر فکر میکنید که از یک موضوع که به نظر تا چند ماه پیش حاشیه‌ای بود، ممکنه بحث جنگ ایران تبدیل به یک پاشنه آشیل بشه حتی برای حزب او؟ ممکنه درد سرساز بشه، این رو اصلا شکی نداریم درش، به خاطر اینکه در حال حاضر حتی جمهوری خواهان 2 آتیشه‌ای هم که طرفداری سرسختی از آقای ترامپ و
برنامه‌های سیاسی ایشون کردن، حداقل صداشون داره در حاشیه در میاد که ما نیاز به یک سری گفتگوهای بیشتری داریم. یعنی در حقیقت میخوان آقای ترامپ رو مجاب بکنن که یکی از این برنامه‌ها، حالا یا اون مجوز به کارگیری نیروی انتظامی رو حداقل به صورت کتبی درخواستش رو بفرسته، یا اینکه در مورد همون اجازه ادامه جنگ رو بخوان مجوزش رو دریافت بکنن. یعنی به یک صورتی جمهوری خواهانم نیاز دارن که آقای ترامپ بهشون کمک بکنه و به خاطر همین هم هست که من فکر میکنم از یک طرف آقای ترامپ داره از مسئله محاصره دریایی استفاده میکنه که اونقدر جمهوری اسلامی رو تحت فشار اقتصادی بالا قرار بده و اونقدر هم بخواد افکار عمومی رو چه در امریکا چه در ایران تحت تاثیر قرار بده که افراد حکومتی جمهوری اسلامی هم دقیقاً ندونن که توانمندی تصمیم گیریشون کجاست. همین که دیروز آقای ترامپ اعلام کرده که اونا به ما گفتن ما در حال فروپاشی هستیم، در بین خیلی از جمهوری خواهان این مسئله رو به وجود آورده که آیا واقعاً ترامپ داره سعی میکنه که یک تشتت آرایی ایجاد بکنه یا واقعا یک چیزی پشت صحنه وجود داره که ما ازش خبر نداریم. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. رئیس کمیسیون اروپا با تاکید بر ادامه آتش‌بس در خاورمیانه گفته هر توافقی با جمهوری اسلامی باید شامل برنامه هسته‌ای و موشکی ایران هم بشه، اما به گفته اورسولا فون در لاین در بازگشت صلح و ثبات به منطقه باید از مسیر دیپلماتیک پیگیری بشه. در همین حال فریدریش مرتز، صدر اعظم آلمان، در واکنش به حمله لفظی دونالد ترامپ با اشاره به تاثیرات منفی جنگ بر اقتصاد اروپا میگه بر انتقادهای قبلیش درباره روند این جنگ پافشاری میکنه. این در حالیه که برلین از اعزام یک ناو مینروب به مدیترانه برای مأموریت احتمالی در تنگه هرمز خبر داده. همکارم علی حسنپور از برلین همراه ما. سری به نظر میرسه که خواسته آمریکا و اروپا تقریبا یکی سر برنامه هسته ایران، ولی اختلاف نظرها همچنان بسیار پررنگ و جدی. دقیقا همینطوره. خب فراد، در حال حاضر آنچه از تحولات در واقع این جنگ در اروپا دیده میشه نشون میده که این بحران همزمان چندین حوزه رو تحت تاثیر قرار داده، از سیاست خارجی و روابط بین الملل گرفته خب تا بازار انرژی و اقتصاد داخلی کشورهای اروپایی. اما در سطح سیاسی تنش بین آلمان و ایالات متحده به طور مشخص افزایش داشته. فریدریش مرتز، صدر اعظم آلمان، بار دیگه از نحوه اقدام ایالات متحده در این جنگ انتقاد میکنه و میگه که این درگیری ها تاثیر مستقیمی بر تامین انرژی و توان اقتصادی آلمان گذاشته و تاکید میکنه که این جنگ باید حل و فصل بشه. اما خب در مقابل میبینیم ترامپ، رئیس جمهور ایالات متحده، به صورت لفظی به او حمله میکنه و مدعی میشه که مرتز درک درستی از موضوع نداره. با این حال صدر اعظم آلمان امروز اعلام کرد که با وجود این اختلاف‌ها این موضوع باعث تیرگی روابط آلمان با ایالات متحده نخواهد شد. اما خب در کنار این اختلافات سیاسی، آلمان در حال آماده سازی اقدامات عملی هم هست. وزارت دفاع این کشور حالا اعلام کرده که ناو مینروب فولدا به عنوان یک استقرار مقدماتی برای یک مأموریت احتمالی در تنگه هرمز به دریای مدیترانه اعزام شده تا در واقع به منطقه نزدیکتر باشه. خب میدونیم این اقدام در حالی داره انجام میشه که آلمان بارها اعلام کرده تنها در صورت فراهم شدن شرایط از جمله خب پایان درگیری ها و دریافت مجوز از مجلس این کشور میتونه در یک مأموریت بین المللی مشارکت کنه. با این حال به نظر میاد حالا فشارهای اقتصادی باعث شده آلمان تصمیم خودش رو برای ورود به این مسئله بگیره. اما در حوزه اقتصادی هم پیامدهای این جنگ به سرعت در حال گسترشه. بر اساس اعلام اتحادیه اروپا، هزینه واردات سوختهای فسیلی برای اتحادیه
تنها در مدت کوتاهی بیش از 27 میلیارد یورو افزایش داشته، بدون اون که خب انرژی بیشتری اتحادیه اروپا دریافت بکنه. در آلمان هم آثار این بحران به طور مستقیم دیده میشه. اداره آمار فدرال آلمان امروز اعلام کرد که نرخ تورم در ماه آوریل به 2.9% رسیده که خب نسبت به ماه گذشته افزایش چشمگیری داشته. اما مسئله دیگه در واقع نگرانی‌های اروپایی ها هست. اگر این رو بخوایم بهش اشاره بکنیم میتونیم به 2 محور در واقع اشاره بکنیم. نخست تداوم وضعیت فعلی به ویژه در ارتباط با امنیت مسیرهای حیاتی مثل تنگه هرمز و پیامدهای مستقیم اقتصادی اون، و محور دوم احتمال دستیابی ایالات متحده به یک توافق با جمهوری اسلامی. کشورهای اروپایی نگران این هستند که این توافق شامل چه موضوعاتی باشه و اولویت واشنگتن دقیقاً چه خواهد بود. به طور مشخص این نگرانی ها وجود داره که خب ترامپ بازگشایی تنگه هرمز رو به عنوان یک پیروزی اعلام بکنه و منطقه رو با بحران فعلی ترک بکنه. در همین حال هم خب صحبتی که فون در لاین بهش اشاره کرد که گفتش که مسئله هسته‌ای و همچنین موشک‌های بالستیک باید در اون گنجونده بشه. ممنونم از تو همکارم علی حسنپور از برلین. یک مقام آگاه در دولت کانادا به ایران اینترنشنال گفته مهدی تاج رئیس فدراسیون فوتبال ایران تنها چند ساعت بعد از ورود به کانادا از این کشور برگردانده شده. فدراسیون فوتبال ایران هم با تایید این خبر گفته نمایندگان فوتبال ایران به دلیل رفتار ناشایست میزبان به ایران برگشتند. بنابر گزارش‌ها هرچند این افراد اجازه ورود به این کشور را دریافت کرده بودند، اما بعد از ورود از سوی مقامات کانادایی مورد بازجویی قرار گرفتند و در نهایت برگردانده شدند. بنابر گزارش‌ها هرچند این افراد اجازه ورود به این کشور رو همطور که گفتم دریافت کرده بودن، اما به ایران اخراج شدن. پیشتر اعلام شده بود به دلیل سابقه حضور مهدی تاج در سپاه پاسداران و تروریستی شناخته شدن این سازمان در کانادا، او نتوانسته ویزای ورود به این کشور رو دریافت کنه. مهدی تاج و هدایت الله منبینی به همراه به نظر میرسه 2 نفر دیگر که از طرف فدراسیون فوتبال جمهوری اسلامی به کانادا سفر کرده بودند تا در 76مین کنگره فیفا شرکت بکنند در شهر ونکوور، به نظر میرسه در نهایت نتونستن وارد این کشور بشن. بر اساس اطلاعاتی که به صورت اختصاصی به دست ایران اینترنشنال رسیده، این افراد شب گذشته از کانادا برگردانده شدند به سمت ایران. اما طبق پاسخ اختصاصی وزارت امور مهاجرت و پناهندگی کانادا به ایران اینترنشنال هم گفته شده که با اینکه کانادا بسیار خوشحال هست که تونسته میزبانی جام جهانی در سال 2026 رو داشته باشه، اما تمامی ویزاها برای هر فردی به فراخور سوابق اون فرد صادر خواهند شد و برای کسانی که عضو سپاه پاسداران بودن این امکان وجود نداره که در نهایت بتونن به کانادا بیان. طبق تحریم هایی که کانادا وضع کرده از سال 2024 از ماه جون، سپاه پاسداران در فهرست گروه های تروریستی در کانادا قرار گرفته که اجازه نمیده که این افراد که وابستگی دارن به سپاه پاسداران بتونن وارد کانادا بشن. اما اطلاعات که پیشتر از این به دست ایران اینترنشنال رسیده بود نشون میداد که مهدی تاج به همراه گروهش از روز شنبه حرکت کرده بودن، از مرز زمینی عبور کرده بودن، از استانبول به سمت کانادا حرکت کرده بودن تا در نهایت بتونن در این کنفرانس شرکت بکنند. اما ویزایی که اونها هم داشتن بر اساس آنچه که تا به حال برای ما مشخص شده یک نوعی از ویزای موقت بوده که دور میزده تحریم‌های سپاه پاسداران رو، اما در نهایت بر اساس فشارهایی که از طرف جامعه ایرانی کانادایی به اتاوا آمده و از طرف اتاوا هم به هیئت مهاجران و پناهندگان و مرزبانی کانادا احتمالاً منتقل شده، در نهایت این افراد به کانادا اجازه ورود پیدا نکردند. مهسا مرتضوی، تورنتو. فدراسیون جهانی فوتبال در اقدامی تاریخی تصویب کرد که زنان فوتبالیست افغان از این پس میتونن به نمایندگی از کشورشون در مسابقات بین‌المللی شرکت کنند. فیفا با تغییر مقرراتش به بازیکنان زن افغانستانی در تبعید اجازه داده در چارچوب رقابت‌های رسمی نهاد حضور پیدا کنند. این تصمیم بعد از اون اتخاذ شد که تیم ملی فوتبال زنان افغانستان با بازگشت طالبان به قدرت از حضور در رقابت‌های رسمی محروم شدند. این یک گام قدرتمند و کم سابقه در ورزش جهانه. فیفا به این ابتکار تاریخی افتخار میکنه و چه در داخل زمین و چه بیرون از اون در کنار این بازیکنان شجاع خواهد ایستاد.
همکارم رازی دانش از استودیوی دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. رازی، اصولا چه شد که فیفا تصمیم گرفت برای اولین بار به یک تیم در تبعید اجازه نمایندگی رسمی از کشورش رو بده؟ فرداد، بله، بازگشت بازیکنان زن افغانستانی به مستطیل سبز واقعا خبر خیلی خوشحال کننده برای زنان در داخل افغانستان و خارج از افغانستان. فیفا این اولین باری نیست که گام برداشته برای کمک به زنان افغانستان. بعد از سقوط جمهوری اسلامی حدود 160 زن فعال حقوق بشر و مسئولین وابسته به ورزش زنان افغانستان رو کمک کرد که از کشور خارج بشن، عمدتاً به استرالیا و اروپا رفتن. در طی این سالهای گذشته، در طی این 5 سال گذشته، فعالین حقوق بشر وابسته به ورزش افغانستان و در رأس اونها خانم خالده پوپل تلاش‌های زیادی کردند که اجازه بدن فدراسیون فوتبال بین‌المللی، فیفا، فدراسیون فوتبال آسیا، همه اینها بتونن دست به دست هم بدن و اجازه بدن زنان افغانستان دوباره به زمین‌های بازی برگردن و از حق بازی کردن فوتبال خودشون محروم نشن. 80 زن بازیکن فوتبال افغانستان در خاورمیانه، در آمریکا، در اروپا و استرالیا، می‌بینیم اینا همه پراکنده هستن، حالا زیر یک پرچم میان، اون هم به نام پرچم کشور افغانستان میان، بدون اینکه نمایندگی داشته باشن در داخل کشور، ولی اونا پرچم افغانستان رو دارن در میدان‌های بین‌المللی بلند میکنن. شورای فیفا گفته که اجازه میده که این زنان بتونن از این به بعد با پرچم افغانستان بیان وارد بازی‌های بین‌المللی بشن. این تیم نماد مقاومت خواهد بود. میدانم که کار سختی است، چون زنان در داخل افغانستان برای حضور در آن با مشکلات زیادی روبرو خواهند بود. اما اگر بتوانیم صدای آنها باشیم، پیام امید را منتقل کنیم و حمایت خود را نشان دهیم، به زنان افغانستان خواهیم گفت که فراموش نشده اید. ما از این پلتفرم استفاده خواهیم کرد. رازی، آیا نشانی وجود داره که این الگو رو بشه برای کشورهای دیگر هم استفاده کرد؟ فرداد، صحبت‌های خالد پوپل به ما میگه که این تیمی که ایجاد شده فقط برای بازی کردن نیست، بلکه اونها میخوان صدای محروم زن افغانستان رو که در داخل کشور از حقوق آموزش، کار و ورزش محروم شده رو به میدان‌های بین‌المللی ببرند و این صدا رو در مستطیل سبز بلند بکنن. حالا اینکه این استثناء رو ما میتونیم تبیین بدیم به دیگر کشورها، رئیس فیفا میگه که این یک مورد استثنائیه، این یک وضعیت استثنائیه توی شرایط اضطراری که یک حکومت زنان یک کشور رو از بازی کردن محروم کرده، فدراسیون فوتبال زنان افغانستان رو رسما ملغا کرده. ما دست به دست میدیم و با کمک کنفدراسیون فوتبال آسیا اجازه میدیم که این زنان با پرچم افغانستان بیان بازی بکنن. این اول باره که در تاریخ فیفا و در کل تاریخ فوتبال در جهان اتفاق داره میفته. اما فیفا میگه که ما میتونیم این امکان رو در نظر داشته باشیم که برای بعضی بازیکنان در تبعید و یا بازیکنانی که به دلایل سیاسی و امنیتی در داخل کشورهای خودشون نمیتونن فوتبال بازی بکنند، با همون پرچم کشوری که دارند بیان وارد زمین سبز بشن. اما این هم باز هم فیفا تاکید میکنه که باید شرایط اضطراری وجود داشته باشه، مثل دولت طالبان که به زنان اجازه ورزش کردن نمیده و بهتر این هست که اون پلتفرم سنتی، اون تیم ملی سنتی که زنان افغانستان داشتن رو دیگر زنان کشورها هم داشته باشن. اما رئیس فیفا میگه ما تمام تلاشی که میکنیم اینه که قوانین رو از روی کاغذ بیاریم روی میدان و این خودش نشون میده که صدای زنان افغانستان داره شنیده میشه و این چند روز واقعا یک فضای خیلی خوشحالی برای زنان افغانستان و مخصوصا ورزشکاران در تبعید در سراسر جهان ایجاد شده. ممنونم از تو رازی دانش، همکارم در واشنگتن. قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا به شمال لندن بریم، گولدرز گرین، جایی که یک مهاجم 45 ساله به 2 یهودی ساکن شمال لندن حمله کرده. این در ادامه حملات متعددی هستش که در هفته‌ها و روزهای اخیر در نقاط مختلف لندن علیه مراکز یهودی صورت گرفته و در یک مورد علیه ساختمان مرکزی ایران اینترنشنال در بریتانیا در لندن. تصاویر زنده ای رو که دارید می‌بینید مربوط به گولدرز گرین هست. در این گوشه از این منطقه شمالی لندن عکس‌هایی از کشته‌های اعتراضات اخیر دی‌ماه در ایران در کنار کشته‌های اسرائیلی در 7 اکتبر سال 2023 منتشر شده بود. در همین هول و هوش بود که مهاجم 45 ساله به 2
یهودی 76 و 34 ساله حمله کرد. قربانیان گفته میشه که در وضعیت پایداری قرار دارن. پلیس در حال تحقیقات بیشتر هست تا متوجه بشه که ضارب 45 ساله چه قصدی داشته، آیا وابسته به جای بوده و پیشینه و تابعیتش چه هست. اگر اجازه بدید برنامه رو هم با همین تصاویر به پایان میبریم. برنامه 24 رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.